لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه، والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا. أين الملوك التي كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد؟ انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير القطن والكفن؟ و داستان دو پسر آدم را به درستی برایشان بخوان. هنگامی که هر یک از آن دو قربانی پیش داشتند، پس از یکی از آن دو پذیرفته شد و از دیگری پذیرفته نشد. قابیل گفت حتما تو را خواهم کشت. هابیل گفت خدا فقط از تقوا پیشگان میپذیرد. هابیل و قابیل فرزندان آدم بودند و هابیل دامدار بود و قابیل او کشاورز بود. وقتی که خداوند به آنها امر کرد که قربانی صدقه دهند، در زمان آنها فقیر نبود که صدقه ها را به آنها بدهند. پس شریعت این گونه بود که صدقه دهنده مال صدقه خود را در جایی قرار میداد، آتشی گر می‌گرفت و آن را می‌سوزاند و تمام می‌شد. به این معنا بود که الله تعالی آن را پذیرفته. هابیل بهترین دام خود را برای صدقه مهیا کرد. او می‌خواست بهترین گوسفند را برای صدقه دادن اهدا کند. اما قابیل با تکه سبزیجات خشک که خود به آن التفاتی نداشته بود آمده بود و آن را برای صدقه گذاشت. اما هابیل دام بسیار خوبی را اهدا کرده بود. او بهترین گوسفندی را که در گله‌اش داشت صدقه داده بود. پس خداوند تعالی آتشی فرستاد و صدقه هابیل مورد قبول قرار گرفت. اما صدقه قابیل مورد قبول قرار نگرفت. قابیل عصبانی شد و رو به برادرش کرد و گفت تو را میکشم. هابیل گفت مرا برای چه بکشی؟ در این موضوع من دخالتی نداشتم. تو خودت مقصر هستی که صدقه قابل اهدا کردن ندادی. خودت را باید بکشی نه مرا. قابیل گفت نه تو را میکشم. پس برادرش در جواب گفت خداوند فقط از تقوا پیشگان میپذیرد. اگر دست خود را به سوی من دراز کنی تا مرا بکشی، من دستم را به سوی تو دراز نمی کنم، چرا که از خداوند بزرگ می ترسم. خداوند می گوید او به قصد کشتن برادرش گلاویز شد و هابیل را به قتل رساند و از شکست خوردگان شد. متحیر ماند و با خود گفت با این مرده چه کار باید بکند؟ تأمل کرد و با خود گفت الان این برادر من است که مرده در کنار من. آیا این گونه رهایش کنم؟ چه باید بکنم؟ پس خدا زاغی را برانگیخت که زمین را میکاوید تا به اون نشان دهد که چگونه جسد برادرش را در زمین پنهان کند. این زاغ‌ها یکیشان زنده بود و دیگری مرده بود. پس زاغ زنده زمین را حفر میکرد و زاغ مرده را میکشاند که در حفره دفن کند و بعد خاک را روی آن ریخت که به فرزندان آدم بیاموزد که اگر شخصی فوت کرد مرده را چه کار باید بکنند. پس خداوند زاغی را برانگیخت که زمین را میکاوید تا به او نشان دهد چگونه جسد برادرش را پنهان کند و گفت وای بر من، آیا عاجزم که مثل این زاغ باشم تا جسد برادرم را پنهان کنم؟ پس از زمره پشیمانان گردید و شکست خوردگان. بنی آدم، چه آنهایی که مسلمانند و چه آنهایی که کافرند، همه آنها برای مردگانشان باید حفره ایجاد کنند و آنها را دفن کنند. البته بعضی از ملت‌ها مردگانشان را می‌سوزانند و خاکسترش را در جایی رها می‌کنند. بعضی دیگر هستند که مثلا در اروپا که خانواده متوفا بهترین لباس را بر تن متوفا می‌پوشانند و همچنین کت و شلوار و کروات و موهایش را نیز آرایش می‌کنند، به مانند اینکه به شب عروسی می‌رود و بعد او را در تابوتی می‌گذارند و داخل فر می‌برند. این فر او را می‌سازند و به مدت 6 یا 7 یا 10 ساعت در فر می‌ماند
تا زمانی که هیچ چیز جز خاکستر متوفا باقی نماند و بعد خاکستر را جمع می‌کنند و در جعبه می‌گذارند و به خانواده متوفا می‌دهند. گاهی اوقات نیز آن را دفن می‌کنند و شماره مکان را به خانواده متوفا می‌دهند. در اصل شریعت این است که این گونه با متوفا رفتار نشود و او را نسوزانند. نبی اکرم می‌فرماید حفر کنید و عمیقش کنید. به این معنا که نه تنها برای مرده جا حفر کنید بلکه عمقش را نیز زیاد کنید تا سگ و گرگ یا مانند اینا نتوانند قبر را حفر کنند و جسد را بخورند. خیر، عمق زیاد باعث می شود که نتوانند آن را حفر کنند. بعضی گفتند که تا زیر سینه حفر کنید، ولی مقصود این است که به هنگام حفر کردن عمقش را زیاد کنید که به قبر حمله نشود. قبرها به 2 دسته تقسیم می شوند. به دسته شق و به دسته دیگر لحد گفته می شود. شق آن است که زمین را حفر کرده و مرده را در سمت راستش می‌خوابانند و بعد روی مرده لبن قرار می‌دهند. لبن سنگی است که از گل ساخته شده و روی مرده می‌گذارند که به مانند اتاقک کوچکی می‌شود و بعد رویش خاک می‌ریزند. اما لحد قبری است که پیامبر اکرم در آن دفن شد. این گونه است که زمین را 1 متر تا نزدیک 1 متر حفر می‌کنند. سپس زمین را به سمت راست حفر می‌کنند و اتاقی کوچک درست می‌کنند که میت را آنجا دفن می‌کنند. در واقع این هم مثل شق است ولی سمت راستش حفر شده است و به اصطلاح لحد قرار گرفته است. لحد همان است که برای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم کنده شده. ایشان لحد را دوست داشت و یارانش را نیز بر درست کردن لحد تشویق می‌کردند. 2 نفر از اصحاب کارشان حفر قبرها بود. صحابه دیگر را دنبال آنها فرستادند و بعد آن کسی که حفر کننده لحد بود از دیگری سبقت گرفت و آمد برای نبی اکرم قبر لحدی درست کرد. یعنی برای ایشان قبر شق که سمت چپش لحد بود درست کرد و نبی اکرم را در آنجا دفن کردند. کسی که مرده را در قبر می‌گذارد اولویت با خانواده متوفاست، یعنی پدرش، برادرش، دوستی که برایش عزیز است و مانند این. و موردی ندارد که متوفا را یک غریبه در قبر بگذارد. حتی اگر متوفا زن باشد، غریبه‌ای که با متوفا هیچ نسبتی نداشته باشد، میتواند او را در قبر بگذارد. ابو طلحه دختر پیامبر را در قبر گذاشت با اینکه نسبتی با او نداشت. پس موردی ندارد که زن متوفا را یک مرد غریبه هم کند. احکام قبر بسیار زیادند ولی ما توجه می‌کنیم به احکام مرتبط با متوفا و دفن و مانند اینها. اگر متوفا در قبرش دفن شد، برایش دعا کنید، همانطور که پیامبر فرمودند برایش دعای استقامت کنید، چون الان از وی سوال می شود. پس سنت است که مردم اندکی صبر کنند و برای متوفا دعا کنند و از خداوند بخواهند وی را شامل رحمت و مهربانی خود کند. اگر شخصی از نماز میت جا ماند و با تأخیر به مسجد رسید و دیگران نماز را خوانده بودند و متوفا را دفن کرده باشند، مانعی ندارد. شخص میتواند در قبرستان کنار قبر میت به طوری که قبر بین او و قبله باشد نماز میت را بخواند. از دیگر احکام مرتبط به قبر این است که نباید قبر بیشتر از 1 وجب از سطح زمین بلند شود که مردم بدانند این قبر است. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مردم را از ارتفاع بخشیدن به قبرها منع کرده و تزیین و دیوار ساختن دورش یا ساختن شی روی قبر و حکاکی رویش را نهی کرده. کل این کارها جایز نیست، هرچند که امروزه قبرها را بلند می‌کنند و رویش بنا می‌سازند. اصل این است که خاک در قبر بریزند و اگر سنگریزه روی قبر بگذارند که باد خاک روی قبر را نبرد و سنگریزه خاک را در برابر باد نگه دارد، مشکلی ندارد. البته بیشتر از 1 وجب یا کمی بیشتر شود. این اصل قبرهای شرعی است. اما قبرهایی که رویش بنا ساخته می شود و ارتفاع می بخشند و پول برایش خرج می کنند، بعضی از مردم بعد از مرگ متوفا از اموالش 5,000 یا 10,000 یا 20,000 برای خرید سنگ مرمر و حکاکی و خرید گل مصرف می کنند. این حق فرزندان یتیمش است. به چه حقی اموالش را برمی‌دارند و این گونه مصرفش می‌کنند؟ تا اگر متوفا وصیت کرده باشد که این مقدار از اموالم برای بنا روی قبرم باشد، قابل پذیرش نیست.
وصیت حرام قابل پذیرفتن نیست. وصیتی قابل پذیرفتن است که مطابق کتاب و سنت باشد. پس جایز نیست که ارتفاع قبر را بالا ببرید و رویش سنگ قبر بگذارند و رویش حکاکی شود. هیچ یک از چیزهایی که امروزه با تأسف در مقبره ها می‌بینیم جایز نیست، بلکه خاکی باید روش ریخته شود و اگر یک یا دو سنگ پهن به رویش قرار دهند تا مردی که او را زیارت می‌کند متوجه مکان قبر متوفی شود مانعی ندارد که نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به هنگام مرگ می‌فرماید لعنت خدا بر یهودیان و مسیحیان باد که بر قبر پیامبرشان مسجد ساخته و امتش را از کار آنها برحذر می داشت. قبر مرا به عنوان مسجد استفاده نکنید. ابداً جایز نیست که بر روی قبرها مسجد ساخته شود. ابداً جایز نیست. مساجد برای خداوند است و برای دعا کردن. اگر انسان وارد مسجد شود، اصل این است که قلبش متعلق به خداوند باشد و دعایش نیز برای خداوند باشد. و افتادگی و ارادت نیز برای خداوند بزرگ و واحد باشد. اما اگر آنجا قبری باشد و من بروم در مسجد نزد خداوند دعا کنم و از صاحب قبر نیز خواهش کنم که مورد رحمتش و مغفرت و شفاعتش باشم، دیگر قلب من متعلق به خداوند نخواهد بود به صورت 100%. عبادت نصف شده است و توسل نصف شده است و اشتیاق به رحمت الهی نصف شده است. دعاها باید نزد خداوند باشد و مساجد برای خداوند است. پس کسی را در جایگاه خداوند برای دعا کردن قرار ندهید. به این دلیل است که ساختن مساجد بر قبرها جایز نیست و جایز نیست در مسجدی نماز بخوانی که در آن مقبره‌ای هستش. برو و در مسجد دیگری نماز بخوان. امروزه گذاشتن گلها بر روی قبرها معمول شده والله که نفعی به متوفا نمیرسد و نبی اکرم کاری به مانند این انجام نداده. بله، سلام خداوند بر او باد، برای متوفا دعا می کرد و از خداوند تقاضای مغفرت و رحمت می کرد. نه خرید گلهای گران قیمت و ریختن آن بر سر مزار. من وقتی وارد مقبره مسلمانان در یکی از کشورهای اروپایی شدم دیدم بعضی از قبرها رویشان گلهای گران قیمتی هستش و بعضی دیگر از قبرها که قبرهای کودکان بود برای آنها اسباب بازی گذاشته بودند، هواپیمای کوچیک یا ماشین کوچیک و مانند اینها. من میفهمم قلب پدر برای فرزندش تکه تکه می شود. به خدا قسم درک می کنم و درک می کنم مادری را که این اسباب بازی ها را روی قبر فرزندش گذاشته و قلبش از شوق فرزندش تکه تکه می شود و حسرت این را می خورد که اگر فرزندش زنده بود اینها را به او می داد. من عاطفه را درک می کنم و دعا می کنم به خداوند که به آنها خیر بدهد و صبر. اصل صبر است به هنگام مرگ متوفا و دوری از هر چیز بیهوده. پس بهترین کار برای متوفا این است که برایش دعا شود و صدقه داده شود و طلب مغفرت شود، نه اینکه روی قبرش گل گذاشته شود. وقتی جایی وبا باشد یا در آتش‌سوزی‌های بزرگ و زلزله و حوادث دیگر که تعداد مردگان بسیار زیاد می‌شوند، اشکالی ندارد اگر تعدادی از مردگان در یک قبر دفن بشند. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بعد از اینکه جنگ احد به پایان رسید و 70 نفر از اصحابش به شهادت رسیده بودند که رضای خدا بر آنها باد، 70 نفر شهید شده بودند و 114 نفر مصدوم. بعضی ها انگشتانشان قطع شده بود و بعضی ها دستانشان و بعضی دیگر نیز پاهایشان مصدوم بود. حتی نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز مصدوم شده بود. آنها نمی‌توانستند 70 قبر حفر کنند برای این شهدا که خداوند از آنها راضی باشد. پیامبر به آنان اذن داد که 1 یا 2 یا 3 فرد را می‌توانند در یک قبر بگذارند. مشکلی ندارد. یعنی برای هر متوفا عمل غسل و کفن کردن انجام شود. پس از زلزله‌ها یا به هنگام وجود وبا یا حوادث بزرگ برای متوفیان پس از انجام تمامی اعمالی که مرسوم است می‌توانند تعدادی از آنها را در یک قبر دفن کنند. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اذن دفن 2 یا 3 مرد را با هم داده بود و می‌فرمود هر کدام که قرآن بیشتری حفظ دارد در جلو قرار داده می‌شود و این از برکت قرآن است. مستحب است که فرد به مساجدی برود که در آن بر میت نماز جنازه می‌خوانند. عبدالله ابن عمر که خداوند از او راضی باشد گفت شنیدم که ابو هریره که خداوند از او راضی باشد میگوید شنیدم که نبی صلی الله علیه و آله و سلم میگفت شخصی که برای متوفا نماز بخواند بر هر جسدی که نماز خواند برای او قیراطی خواهد بود. هر قیراط به بزرگی کوه احد است در اجر و ثواب
و اگر آن شخص متوفا را تا دفن شدن دنبال کند، به او 2 قیراط خواهند داد. عبدالله ابن عمر از این اجر عظیم متعجب شد و مردی از مردان خود را به نزد عایشه فرستاد تا از او بپرسد و اطمینان کند که آیا این درست است یا خیر. عبدالله ابن عمر که ذهنش مشغول بود، مشتی سنگریزه از زمین برداشت و در دستانش میچرخاند که آیا این حدیث درست است؟ آیا ابو هریره کلام نبی صلی الله علیه و آله و سلم را درست حفظ کرده؟ چگونه این فضل بزرگ را از دست دادم؟ و سنگریزه ها را با مشغولیت ذهنی در دستانش میچرخاند تا اینکه آن مرد بازگشت و گفت بله، عایشه از نبی صلی الله علیه و آله و سلم این را شنیده است. پس عبدالله ابن عمر سنگریزه ها را به زمین زد و گفت چه مقدار زیادی از قیراط ها را از دست داده ایم. ای کاش این حدیث را از قبل میدانستم تا انجامش میدادم. چه مقداری از این قیراط ها را از دست داده ایم و مستحب است که فرد به مساجدی برود که در آن بر میت نماز جنازه می‌خوانند. از شیخ علامه ابن باز رحمت الله علیه سوال پرسیده شد: اگر تعداد جنازه ها زیاد باشند، هر جنازه 1 قیراط دارد یا چون نماز میت را برای همه آنها یک جا می‌خوانیم 1 قیراط خواهند داشت؟ پاسخ داد ممکن است هر جنازه 1 قیراط داشته باشد، چون نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفته است که اگر شخصی بر جنازه‌ای نماز بخواند 1 قیراط خواهد داشت. پس این 1 جنازه است، این 2 تا و این 3 و 4 تا. پس اگر تعداد مردگان زیاد شد، آن دیگر فضل خداوند است که به هر کسی بخواهد میدهد یا ندهد. اگر متوفا در قبرش دفن شود و اگر تعداد متوفیان زیاد شد، همان گونه که گفتیم می شود تعدادی از متوفیان را در 1 قبر دفن کرد. مشکلی ندارد. اما آنچه بعضی از مردم انجام میدهند، مثل خواندن سوره یاسین کنار قبر یا اذان گفتن روی قبر، هیچ کدام از این کارها را پیامبر انجام ندادند. علی ابن ابو طالب به ابوالحیاج الاسدی گفت: آیا تو را بر همان کاری نگمارم که پیامبر مرا بر آن گمارده بود؟ گفتم بله. علی فرمود هیچ قبر مرتفعی را مگذار مگر اینکه آن را با زمین همسد کنی و هیچ نقاشی و مجسمه ای را مگذار مگر اینکه آن را از بین ببری. پس اگر می‌خواهید به مرده نفعی برسانید، برایش دعا کنید، نه اینکه بر روی قبرش بارگاه و ذریح بسازید. و پیامبر از پاره کردن گریبان و نوحه خوانی بر مرده نهی کرده و همچنین فرموده است که از نوحه خوان و گریبان پاره کن و کسی که ناله و فغان بیش از حد می کند بری هستم. بله، باید بگویند انا لله و انا الیه راجعون، یعنی به متوفا گفته می شود که خانواده‌ات برایت گریه می کنند و او از این خبر ناراحت می شود و سرهایشان را بتراشند. از خداوند می خواهم که همه ما را شامل رحمتش بگرداند. با گریه و زاری خانوادش عذاب می کشد. گفتند به او ابلاغ خواهند کرد و بعد از مرگش غمگین خواهد شد و یک عذاب روانی برای او خواهد بود. عرب‌ها در زبان قدیم به گریه‌زاری‌های زیاد بعد از مرگشان افتخار می‌کردند و همونطور که یکی از آنان گفته است: ای ابن حاتمی، اگر مردم جلوی خانوادم برایم چنان گریه کن و لباس خود را پاره کن. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید که متوفا با گریه و زاری خانواده‌اش در عذاب خواهد بود. اگر خود مرده وصیت کرده باشد به معصیت‌های خداوند، پس عذاب خواهد دید. اصل این است که وصیت کند که خانواده‌اش صبور باشند و برای اون دعا کنند، نه اینکه سرهایشان را بتراشند، بلکه برای او دعا کنند. از خداوند می‌خواهم که همه ما را شامل رحمتش بگرداند. لشیء مما ترى تبقى بشاشته يبقى الإله ويفنى المال والولد لم تغن عنه هرمز يوما خزائنه والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا أين الملوك التي كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن
شيئا مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائن